سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوایم در مورد پروستات، علت تورم پروستات، روش‌های پیشگیری از تورم پروستات، بیماری‌های پروستات و سرطان پروستات صحبت بکنیم. پروستات غده‌ای است در بدن مردان که در زیر مثانه و در اطراف مجرای خروجی ادرار قرار گرفته و کارش در بحث ساخت منی و ترشحات مردانه نقش بسیار مهمی رو داره. 3 نوع عارضه و بیماری برای پروستات وجود داره. یکی بحث تورم پروستات هست، یکی بحث عفونت پروستات هست و مورد بعد بحث سرطان پروستات که در این 3 مورد عوارضی که ایجاد میکنه برای مردان تقریبا در ابتدای کار مشابه هم هست و اینکه تشخیص بدن این خیلی موضوع مهمیه. در مردان معمولا بعد از سن 50 سالگی یا حتی کمتر بعضی وقت دچار عارضه تکرر ادرار میشن و یا احساس میکنن که ادرارشون نازک شده و ادرار به صورت قطره قطره خارج میشه و تخلیه کامل صورت نمیگیره و این علائم معمولا علائم التهاب پروستات و مشکلات پروستات هست. پس نشانه عارضه در غده پروستات مربوط میشه به اختلالات دفع ادرار در آقایون که ممکنه قطره قطره بشه و باریک دفع بشه و تخلیه کامل صورت نگیره و یا به صورت 2 شاخه دفع بشه. در واقع این نشان دهنده تنگ شدن مجرای خروجی هست که به علت اینکه غده پروستات که دور مجرا رو گرفته متورم شده مجرا رو تنگ کرده. بنابراین برای درمان بهتره که از روش‌های ساده شروع بکنیم که بعد از یک دوره درمانی 1 ماهه 15 روز تا 1 ماه این عارضه برطرف خواهد شد. خیلی وقتا این موضوع باعث نگرانی در افراد بالای 50 سال میشه که معمولا در افراد گرم مزاج و بعد از خوردن گرمیجات این عارضه تشدید میشه. بنابراین جای نگرانی نیست و من تجاربی رو خدمت شما در این ویدیو خواهم گفت که به راحتی این موضوع قابل حل خواهد بود و قابل درمان خواهد بود و در بیش از 80% موارد جای هیچ گونه نگرانی نیست و معمولا ضایعات و تورمی که در پروستات ایجاد شده خوشخیم هست، به راحتی قابل علاج هست و یا معمولا دچار عفونت شدن. بنابراین میپردازیم به چند تا از علتهای اصلی تورم غده پروستات. علت اول در تورم غده پروستات نداشتن همبستری و انزال کافی هست. علت دوم تأخیر و دیر انزال کردن خود افراد به دست خودشون و یا اینکه در واقع اجازه خروج ندادن منی هست در موقع همبستری که اینها اختلالات غده پروستات میشه. علت بعدی تورم غده پروستات معمولا مصرف بیش از حد غذاهای گرمی بخش و عدم تخلیه در آقایون هست. بنابراین زمانی که گرمیجات زیاد مصرف میکنن و همبستری کافی ندارن اینها دچار تورم پروستات میشن. علت بعدی تورم پروستات مربوط میشه به پرخوری کردن و با معده پر همبستری کردن که این خودش باعث تورم و بزرگی غده پروستات میشه. البته ناگفته نمونه یکی از علتهای تورم غده پروستات مربوط میشه به فعالیت بیش از حد اون که بعضی وقت در سنین در واقع جوانی و اینها متاسفانه جوانها در واقع استمناء میکنن و مسائل جنسیشون رو از راه طبیعی تخلیه نمیکنن و این بیش فعالی منجر به در واقع تورم غده پروستات میشه. یکی از علتهای دیگه که افزایش زیاد هورمون تستوسترون، هورمون مردانه هست که چون هورمون افزایش پیدا کرده، ساخت منی افزایش پیدا کرده و موادی که توسط پروستات ساخته شده به موقع و به اندازه کافی تخلیه نمیشه و انباشت میشه و این انباشت مواد در اون غده که به صورت خیلی تصاعدی شروع میکنه به تکثیر در اون غده و تخلیه هم صورت نمیگیره، این منجر به بیماری‌های پروستات خواهد شد. خیلی وقتا در تورم پروستات بعد از بررسی و آزمایش متوجه میشن که در واقع این عفونت نیست و تورم ساده نیست و در واقع این یک
توده هست که دو علت داره، دو حالت داره. بعضی وقت خوشخیم هست و بعضی وقت بدخیم که معمولا بسیار کم هست حالت بدخیمش، و زمانی که خوشخیم هست این هم کاملا قابل علاج هست. البته من درمان همه اینها رو برای شما خواهم گفت. خب بپردازیم به روش‌های درمان عوارض پروستات و عوارض تکرر ادراری که در آقایون می‌بینیم. در مرحله اول عزیزان بایستی رژیم غذایی افراد اصلاح بشه و غذاهای تند، غذاهای با مزاج گرم خیلی استفاده نشه، که من توصیه میکنم این افراد گوشت‌های گرم مثل گوشت شتر و گوشت مثلا بوقلمون یا گوشت‌های گرم خیلی استفاده نکنن و یه مدتی در واقع غذاهای گیاهی بیشتر استفاده بکنن که بدن و کبد خنک بشه و بدن حرارتش بیاد پایین. این توصیه اول ما هست برای درمان تورم پروستات. مورد بعد برای درمان پروستات و تورم پروستات و عفونت‌های پروستات حتما رفع یبوست باید انجام بدن و رفع یبوست هم میتونید ویدیوی رفع یبوست ما رو نگاه بکنید، کامل توضیح دادیم. بسیار مهمه در رفع عوارض پروستات، چه عفونت پروستات، چه تورم پروستات و چه سرطان پروستات. در تمام این حالت‌ها این مواردی که میگیم برای بحث‌های درمانی و بهبودی اینها همش مشترک هست که انشالله همه رو انجام بدید. در طول دوره درمانی که برای پروستات در نظر گرفتیم که حدوداً 1 ماه هست، در طول این 1 ماه بهتر غذاهای با مزاج خنک استفاده بشه و بیشتر از مواد گیاهی مثل کدو سبز، مثل سوپ جو، نان جو، مثل در واقع یک سری از سبزیجات با مزاج متعادل و خنک استفاده بشه. و خیلی توصیه میکنیم اگر دوست داشتن دوستان یک وعده غذایی خودشون رو انگور قرار بدن. اگر در فصلی بود که انگور در اختیار داشتین، مثلا صبحانه، نهار، شام، بهتره که یک وعده رو انگور استفاده کنید، یا حتی اگر براتون مقدور بود 2 وعده رو انگور استفاده بکنید و همراه نان سبوسدار. این بدن رو خنک میکنه و باعث میشه که تبرید بدن باعث کاهش تورم پروستات خواهد شد. نکته بعد برای درمان بیماری‌های پروستات عزیزان تخمه کدو هست. تخمه کدو بسیار بسیار داروی فوق‌العاده‌ای برای درمان بیماری‌های پروستات که هر شب 2 قاشق تخمه کدو رو استفاده بکنن. اگر که معده قوی دارن میتونن بجون و یا مغزش رو استفاده بکنن، بریزن داخل مخلوط کن و همراه 1 قاشق عسل و 1 لیوان آب 3 دقیقه مخلوط کن بچرخه، یک شیر سفید رنگی به دست میاد. هر شب اینو میل بکنن. بسیار این مؤثر خواهد بود در بیماری‌های پروستات، در تمام بیماری‌هاش. مورد بعد که برای درمان پروستات حتما بایستی رعایت بشه حذف چای هست. چای به شدت آزاردهنده هست برای کسانی که تورم پروستات دارن، چون در واقع تکرر ادرار رو بیشتر میکنه و افراد وقتی چای میخورن میبینید که شب چند مرحله بیدار میشن و در واقع میرن به سرویس بهداشتی و تخلیه کامل هم اتفاق نمیفته و قطره قطره دفع میشه، خیلی اذیت میشن. بنابراین چای رو حتما حذف بکنن و به جای چای لیمو عمانی استفاده بکنن. روزی 2 تا 3 مرحله دم کرده لیمو عمانی و همراه کمی عسل میل بکنید. عزیزان برای درمان پروستات و تورم غده پروستات نیاز به تخلیه و همبستری هست و باید حتما در هفته 2 مرتبه در واقع همبستری و انزال داشته باشید. این یکی از موارد مهم درمان پروستات هست و به خاطر اینکه در سنین بالا معمولاً دچار عدم توانایی جنسی میشن، این مسائل براشون عارض میشه که توصیه میکنم ویدیوی در واقع تقویت جنسی ما رو نگاه بکنن. برای سنهای بالای 50 سال بسیار مفید هست و میتونن این مورد که دارن برطرف بکنن. خب عزیزانی که غده پروستاتشون دچار عفونت باشه و یا تورم باشه، با همین مواردی که گفتیم قابل علاج خواهد بود و قابل درمان خواهد بود. اینو به مدت 1 ماه استفاده بکنن، غذاهای گرمی بخش نخورن، خنکیجات استفاده بکنن، دم کرده لیمو عمانی استفاده بکنن و تخمه کدو، اینا رو رعایت بکنن به علاوه هفته 2 بار همبستری. این منجر میشه که به مرور این مسئلهشون برطرف میشه. عزیزانی که دچار سرطان پروستات شدن، اینها دستوراتی که از این به بعد میگم رو
در برنامه خودشون قرار بدن. دستورات بسیار ساده‌ای هست و میتونید، هیچ عوارضی هم نداره، میتونید اینا رو تست بفرمایید، انجام بدین و بعد از یک دوره درمانی 3 ماهه شما اگر نتیجه نگرفتید خواستید به روش‌های مختلف، تراشیدن، لیزر، جراحی و هر عملی که خواستید میتونید مراجعه بکنید. توصیه من اینه که برای درمان حتما از روش‌های ساده اول استفاده بکنید. اگر نتیجه نگرفتید تشریف ببرید و روش‌های سخت‌تر رو امتحان بکنید. من بیمارانی داشتم که سرطان پروستات داشتن و بعد از یک دوره درمانی 3 تا 6 ماهه به حالت نرمال برگشتن و آنزیم PSA اونها هم به حالت عادی و طبیعی و نرمال تبدیل شد و به لطف خدا درمان شدند. این روش‌ها را در کنار در واقع برنامه‌های خودتون داشته باشین، چون هیچ عارضه‌ای برای شما نخواهد داشت. عزیزانی که سرطان پروستات دارن، این دستورالعمل رو اجرا بفرمایید. در مرحله اول توصیه ما حذف شکر و قند هست و تمام چیزهایی که قند و شکر سفید داخلش هست مثل شیرینیجات، شکلات و اینها رو حتما مطلق باید ترک بفرمایید. به هیچ عنوان در طی مدت درمان حدوداً 6 ماه تا 1 سال نباید استفاده بکنید. این نکته بسیار بسیار مهمی هست. نکته بعدی حذف کلیه فرآورده‌های حیوانی هست در طول درمان که ممکنه بین 3 تا 6 ماه طول بکشه. بنابراین کلیه فرآورده‌های حیوانی رو حذف بفرمایید و از غذاهای گیاهی استفاده بکنید و بهتره که بیش از 90% غذاهاتون غذاهای خام باشه. کسانی که دچار سرطان در بدن هستن، چون سلول‌های سرطانی از پروتئین‌های حیوانی تغذیه می‌کنن، وقتی که شما گوشت و فرآورده‌های حیوانی رو استفاده نمی‌کنید، اینها دچار ضعف و سوء تغذیه میشن این سلول‌ها و به مرور از بین خواهند رفت. در طول دوره درمان حتما روزی 2 لیوان آب سیب استفاده بفرمایید. هر روز جوانه گندم تازه که سرشار از ویتامین ای هست رو استفاده بفرمایید. مورد بعد که یکی از موارد بسیار جالب هست اینه که در بدن مردان هورمون‌های مردانه وقتی افزایش پیدا میکنه، من این تجربه‌ای که به دست آوردم رو در این ویدیو به اشتراک میذارم برای شما که من خودم از این روش استفاده میکنم برای درمان بیمارانم و گیاهانی که هورمون‌های زنانه رو تقویت میکنه اینها رو میدم به مردان و این باعث میشه که سطح هورمون‌های مردانه کاهش پیدا میکنه و اون فعالیت غده پروستات و تورمی که داره در واقع کاهش پیدا میکنه. گیاهی که تقویت کننده هورمون‌های زنانه هست حتما شنیدید، گیاه رازیانه هست و این رازیانه رو در واقع برای تقویت هورمون‌های زنانه استفاده میشه و ما اینجا میخوایم نتیجه عکس بگیریم ازش و هورمون‌های زنانه افزایش پیدا کنه در بدن مردان و هورمون‌های مردانه مثل تستوسترون که باعث تورم و فعالیت بیش از حد غده پروستات میشه اینو بیاره پایین. بنابراین این رو ای کاش این تجربه من رو انتقال بدم به دانشگاه‌ها و انتقال بدم به مراکز تحقیقاتی، حتما تست بکنن. زمانی که هورمون‌های مردانه افزایش پیدا کرده و منجر به در واقع بیماری‌های پروستات شده، از گیاه رازیانه استفاده بفرمایند. روزی 2 لیوان، گیاه بدون عارضه شناخته شده و خیلی در واقع در دسترس و ارزان و این رو میتونن استفاده بکنن. صبح 1 لیوان، شب 1 لیوان دم کرده یه قاشق چایخوری رازیانه رو بریزن با 2 لیوان آب جوش یه ربع دم بکشه با عسل گرم استفاده بکنن. برای کسانی که بیماری‌های پروستات دارند، ما توصیه‌مون استفاده از میوه‌جات با طبع سرد هست، یعنی خنکیجات بیشتر استفاده بکنن و جالب بدونید بیشتر این بیماری سراغ کسانی میره که مزاج گرمی دارن و گرم مزاجن اصطلاحاً و این گرم مزاجی میبینید که در واقع منجر به بعضی از بیماری ها میشه که یکیش این مورد هست. بنابراین میوه‌جاتی مثل مرکبات بسیار عالی هست، میوه‌جاتی مثل هندوانه، خربزه، گرمک، میوه‌جاتی که طبع متعادل و رو به سردی دارن. لیمو ترش خصوصا بسیار عالی هست. اینا باید هر روز میوه‌جات با طبع خنک رو در برنامه غذاییشون داشته باشن. یکی از موارد بسیار بسیار مهم در تنظیم هورمون‌های بدن، کنترل اعصاب، آرامش روانی و پرهیز از استرس‌ها و آرامش درونی هست. ما برای این کار نیاز به آموزش داریم، نیاز داریم به اینکه بدونیم چطوری اندیشه بکنیم
برای اینکه به این آرامش‌های روحی و روانی برسید و بتونید استرس‌های خودتون رو مدیریت بکنید، چون ما در شرایطی زندگی می‌کنیم که باید واقع بین باشیم و به هر حال استرس‌ها و مشکلات و فشارهای عصبی در زندگی‌ها فراوان هست و برای رسیدن به یک زندگی آرام نیاز به آرامش و آموزش در واقع افکار داریم. بنابراین چنل های آقای پروفسور دانش بسیار عالی و خوب هستند که میتونن در موضوعات مختلفی داره در حوزه سلامت ذهن و سلامت روح. میتونید مراجعه بکنید. اگه خوشتون اومد در یوتیوب استفاده بکنید از مطالب آرام بخش ایشون. اگر دوست داشتین از این برنامه‌های ما و سبک توصیه‌های ما بهره ببرید، میتونید کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید، محبت کنید، لایک بفرمایید و در ویدیوهای بعدی شما رو خواهیم دید. به امید دیدار. خدا نگهدار.